سلام بچه گنگ یوتیوب. آقا چطورید؟ من رن هستم. شما خوش اومدید به این ویدیو در مورد ای فوتباله. آقا من ترکیب 4-2-4 رو بیارم. آقا ترکیب گاد و خیلی خفن. آقا بهتون بگم به کدوم قسمت بیارید ترکیب 4-2-4. خیلی راحت. آقا میرید اینجا، میرید داخل بست تیم ستینگ، میزنید روش، میرید گزینه اول رو میذارید، میرید داخل فایسینگ لود بشه. خب میرید داخل ایژا یا همون آسیا و به خارج طرف میشه ایژا. گزینه سومی میرید، اولی نه دومی نه سومی میذارید رو اون، میایید آخر و میایید رو این گزینه ناخو از پایین میشمارید. اولی نه، دومی نه، سومی نه، چهارمی همین تیمه هست که نوشته رات آخرش که افسی راتی داره و آخرش افسیه. میزنید رو این و آقا میایید بک رو میزنید و میزنید اینجا، اینو میزنید و دیفالت رو میزنید و میبینید چه ترکیبیه. آقا خیلی شبیه آقا این ترکیب 4-2-4. این ترکیب واقعا کپ ترکیب 4-2-4 و انگار مهاجما شکل نمیدن، عقب‌تر بازی میکنن. خیلی آقا ترکیب خوبی. آقا مثلا ما اینو اینجوری میشه، مثلا مسی رو میذاریم اینجا، اینو میذاریم اینجا، بیا این و ترکیب گود و خفنی واقعا. اینا کیمیچ میاد اینجا و اگه خواستین گیم پلی این ترکیبم واسهتون میذارم، ولی واقعا خیلی خفنه. خودم تا پیداش کردم واقعا نمیدونم چی بگم، واسم خیلی چی بود، عجیب بود و خیلی خفنه. و آقا این ترکیب واقعا بشه خیلی فعلا شد. ترکیب 4-2-4 نداریم داخل بازی و منتظر باید باشیم که بازی به ترکیب 4-2-4 رو بیاره و دیگه تموم بشه. واقعا داخل ای فوتبال 22 ترکیب 4-2-4 بود، داخل پس 21 ترکیب 4-1-1-4 بود که خیلی واقعا خفن بود. ترکیب واقعا خیلی معروفی بود واقعا و همه ازش استفاده میکردن. ترکیب گاد و خفنی بود. ما یه دیسترویت میاریم میذاریم کنار این، یعنی سبک مارکینوش راسته چیه، بیلد آپ و دیسترویت کنار هم. و احتمال اگه چیزی هم بگم این فوتبال احتمال بعد هفت، احتمال خیلی زیاد ما تا 2-3 هفته دیگه چی داریم، چیه اسمش، اپیک بوستر رایگان داریم. احتمال خیلی زیاد هفته بعد اپیک بوستر پوتو بوستر داریم، پوتو بوستر داریم که احتمال خیلی زیاد، خیلی زیاد ما آرنولدو داریم و خوب آرنولد به درد که من نمیرسه. اینجا یه اپیک دارم و به درد ما نمیخوره و دیگه آقا اینجوری. و ترکیب خیلی ترکیب گادی این 4-2-2 و این مثل 4-2-4 و امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. ویدیو بعدی خدا یار و نگهدارتون.